سلام بر همه شما عزیزان، امیدوارم همه شما خوب باشید. ما امروز درس اول را میخوانیم. ما اول در ترم دوم خواندن را کامل کردیم. امروز ما از شنیدن را شروع میکنیم. درس اول امروز ما حادثه و پزشک می باشد. واژه‌های جدید هم داریم: ورم کردن، کبود شدن، خراشیده شدن، در رفتن، سوختن، کمک های اولیه، باند، گاز استریل، بخیه زدن، گچ گرفتن، پانسیمان کردن، عکس رادیولوژی گرفتن، عفونت کردن، چنگ زدن، چپ کردن ماشین و بیهوش. خب این واژه در این درس می آید و هدف درس امروز ما می‌بینیم. انتظار می رود دانشجو پاساز خواندن این درس بتواند با مفهوم عبارات مربوط به آسیب و درد اعضای بدن آشنا شود. آج ہم پڑھیں گے وہ ایسی عبارتیں ہوں گی جس میں اگر کسی جسم کے اعضاء کو درد یا نقصان پہنچتا ہے اس کے متعلق ہم جان سکیں گے. دو با اسامی محتویات جعب کمک های اولیه آشنا شود. جب بھی کسی کو کوئی نقصان پہنچتا ہے یا مسئلہ ہو جاتا ہے، پریشانی ہوتی ہے، تو جو فاسٹ ایڈ دیا جاتا ہے ان کو، وہ آج ہم پڑھیں گے وہ کیا چیزیں ہیں. با مفهوم اصطلاحات و عبارات مربوط به درمان صدمات بدنی آشنا شود و بتواند به درستی از آنها برای تکمیل جملات استفاده کند. چند اصطلاحات ہیں میڈیکل جو اسٹڈی ہوتی ہے اس کے اندر، وہ آج ہم فارسی میں اصطلاحات پڑھیں گے. و لاسٹ میں گفتگوها را بشنود و بتواند به درستی به پرسش‌های پاسخ آنها پاسخ دهید. خب بیاید جلو. درس اول امروز ما حادثه و پزشک. جمله های زیرا بشنوید. انگشت او بریده است. اس کی جو انگلی ہے وہ کٹی ہوئی ہے. کمر او درد می کند. پای او ورم کرده است. دست او شکسته است. چشم او کبود شده است. آرنج او خراشیده شده است. انگشت او در رفته است. اس کی انگوشت یعنی اس کی انگلی جو ہے نا وہ چلی گئی ہے، کسی کے اندر آ گئی ہے. پای او سوخته است، اس کا جو پاؤں ہے وہ جل گیا ہے. باقی کے جو بھی ترجمہ نہ آتا ہو تو آپ ہم سے کامنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. خوب بیاید جلو. با توجه به جمله های بالا کامل کنید. اب دیکھیں اوپر جو ہم نے یہ 8 جملے بنائے تھے، ان میں یہ 8 جو ہے نا چیزیں ہیں کہ اس کی آنکھ کو، پیر کو، ہاتھ کو، کوہنی کو، ہاتھ کو، یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ آپ انہی میں سے آپ ایڈ کریں کہ انگوشت سے او در رفته است کون سا آئے گا، مثلا لاسٹ والا. تو یہ چیزیں آپ اس کے ایڈ کریں جملے جو آپ کو اوپر بتائے گئے ہیں. خوب آگے چلتے ہیں. در جعب کمک‌های اولی چه وسائلی وجود دارد؟ در جدول بنویسید. اب آپ نے دیکھنا ہے جو فرسٹ ایڈ دیا جاتا ہے جب بھی کسی کو کوئی مسئلہ ہو، پریشانی ہو، کوئی نقصان ہو، جل جائے، برم آ جائے، کچھ ہو جائے، تو یہ چیزیں ہیں کہ جیسے فرسٹ ایڈ چیزیں ہوتی ہیں. تو کہتے ہیں کہ در جعب کمک، یہ جو ہیلپ والا فرسٹ ایڈ والا جو جابہ ہے، صندوق ہے، جو فرسٹ ایڈ دی جاتی ہے، کون سی چیزیں ہیں آپ نے اس میں لکھنا ہے. مثال کے طور پر قرص ہے، قرص یہاں پر موجود ہے. اس طرح باقی جو چیزیں ہیں وہ آپ یہاں پہ ایڈ کر سکتے ہیں. جمله زیرا بخوانید و با کمک واژگان کامل کنید. اب نیچے جملے جو ہے نا آپ نے پڑھنا ہے اور ان الفاظ کے ساتھ آپ نے اس کو مکمل کرنا ہے، ہیلپ کرنا ہے اس سے. امپول زد، بخیه کرد، گچ گرفت، پانسیمان کرد، عکس رادیولوژی گرفت. اب یہ چیزیں ہیں کہ جو میڈیکل میں آتے ہیں، یہ چیزیں اس میں شامل ہو جاتی ہیں. امپول زد انجیکشن لگایا، اس کو پٹی کرائی، اس کو وہ پھمبے لگایا، اس کو تصویر کھینچی، ریڈیولوژی جو ہوتی ہے، یہ ساری چیزیں اس میں ایڈ ہوتی ہیں. یک دیروز محترم در آشپزخانه انگشتش را با چاقو برید. بریدگی انگشتش خیلی عمیق بود کہ بھئی اس کے جو انگشت تھی وہ کٹ گئی چاقو سے اور چاقو گہرا لگا. عمیق بود یعنی گہرا چاقو لگا اس کا.
ما او را به بیمارستان بردیم و دکتر انگشت او را अब उसमें क्या किया मसाल के तौर पर फांसी मान कर पट्टी लगाई उसको दो में देखें पारसाल फिसरम आज फिल्हा उफ्ताद व पाये शिकस्त पिछले साल मेरे बेटे सीढ़ियों से गिर गया था और उसका पाँव टूट गया था मैंने उरा बीमारिस्तान बर्दम و دکتر پای او را अब उसके पाँव को क्या किया उसने گچ گرفت یا بکیه کرد بهتر रहेगा دیروز برادرم از دوچرخه افتاد و پایش کبود شد نمیدونستیم پای شکسته یا در رفته ما او را به بیمارستان بردیم و دکتر از پایش क्या کرد عکس رادیولوژی گرفت تصویر کھینچی کہ بھئی اس کا ٹوٹ گیا یا نہیں دیروز محمد در حیات بازی میکرد که ناگهان زمین خورد و دستش بریده شد من او را به بیمارستان بردم و دکتر دست او را क्या کرد بخیه کرد هفته گذشته سرما خوردم و نتوانستم سر کار بروم همسرم من را به بیمارستان برد و دکتر به من क्या کرد امپول زد तो ये चीजें होती हैं जो कि मेडिकल में ये चीजें आती हैं आते हैं हम नेक्स्ट درس اول में ये चीजें हैं شنیدن به چهار گفتگوی میان پزشک و بیمار گوش دهید चार जो गुफ्तगू होती है कौन सी गुफ्तगू डॉक्टर और बीमार की जो गुफ्तगू होती है वो आपने सुनना है व बेगीत और बतलाना यह है कि हर कदम अज इन हादसे चे ज़मान इतफाक उफ्ताद आंद कि इनमें से जो चार अफराद हैं जो उनको हादसा पेश आया किस वक्त उनको ये हादसा पेश आया है ज़मान हादसे क्या था वक्त कौन सा था नौ असीब दीदगी क्या है उनको क्या हुआ है उसकी टांग टूटी है क्या हुआ है ये बताना है खूब इस ऑडियो को जो हम आपके सामने चला रहे हैं इसको अच्छी तरह से तवज्जो से सुनना है और फिर देखना है कि इनमें से ज़मान हादसे नौ असीब दीदगी कौन कौन सी हैं तो तवज्जो करें इस ऑडियो पर بخش اول باند از روی دستت باز کن که این اتفاق افتاد امروز صبح تو آشپزخونه داشتم پیاز خورد میکردم که دستمو بریدم. نگران نباش بریدگی دستت خیلی عمیق نیست نیازی به بخیه کردن نداره دستتون رو با باند و گاز استریل پانسمان میکنم فقط یادتون باشه روزی یه بار پانسمانش رو عوض کنین چشم خانم دکتر. بخش دوم چی شده؟ کی تصادف کردین؟ نیم ساعت پیش با موتور بودم الان کجا درد میکنه؟ ساق پام خانم دکتر ساق پات ورم کرده اما خوشبختانه کبودی نداره فکر نمی کنم شکسته باشه اما با این وجود باید از پاهات عکس بگیری بخش سوم اتفاقی افتاده؟ چیز مهمی نیست خانم دکتر دیشب داشتم از ماشینم پیاده می شدم که یه مرتبه از بالای درخت یه گربه پرید رو ماشین و دستمو خراش داد بذار ببینم دردم داری؟ نه چندان فقط ترسیدم نکنه بعدن عفونت کنه نگران نباش الان یه آمپول بهتون میزنم تا عفونت نکنه بخش چهارم چی شده آقا؟ خانم دکتر 2 روز پیش با دوستان بازی میکردیم که زمین خوردم. آرنجم خیلی درد گرفت. اول فکر کردم در رفته اما مدام دردش بیشتر شد. عکس از دستت گرفتی؟ بله بفرمایید خانم دکتر. بله آرنج دستتون شکسته باید براتون گچ بگیرم اما نگران نباشید تا 1 ماه دیگه عین روز اولش میشه खूब ये आपने सुन लिए 4 चीज़ें हैं और ज़माने हाथ से क्या हुआ नौ असीब दीदगी ये क्या हुआ ये आपने आपका होमवर्क हो जाएगा ये आपने बताना है बे में देखें एक बार दीगर به گفتگو ها گوش دهید و این بار بگویید در هر حادثه چه نوع آسیب دیدگی برای هر یک از این بیماران اتفاق افتاده است एक مرتبه और आपने सुनना है जी में देखें एक बार दीगर به گفتگو ها گوش دهید و صحیح یا غلط بودن جمله ها را تعیین کنید अब इनमें से आपने सही और गलत क्योंकि ऑडियो आपने सुनी हुई है तो सही और गलत आपने बताना है دکتر دست او را بخیه زد دکتر دست او را با گاز استریل و باند پانسمان کرد तो इनमें से जो दुरुस्त है वो आपने ऐड कर देना है स्लाइड कर देना है कि दोनों में से कौन सा सही है दोनों सही हैं दोनों गलत हैं
ساک پای او شکسته است. بیمار عکس گرفته است. دست بیمار عفونت کرده است. دست بیمار خیلی درد ندارد. آرنج بیمار هنگام بازی کردن آسیب دیده است. دکتر برای درمان آرنج او را گچ میگیرد. तो इसके मुतालिक आपने बताना है. चलते हैं नेक्स्ट पेज की जानिब. शनीदर ने 2. अब देखें, به 4 گفتگوی زیر گوش دهید و بگویید هر کدام از این حادثه ها مربوط به کدام یک از تصاویر زیر است. ये ऑडियो आपके सामने हम चला रहे हैं, इस ऑडियो को अच्छी तरह से तवज्जो सुने और फिर आपने बताना यह है कि ये जो हादसा हुआ है इन तमाम 4 अफराद का, ये तस्वीर किस से मरबूत हो रही है. आपने यहाँ पे सिलेक्ट करना है कि ये जो गुफ्तगू है किस तस्वीर के साथ रब्त पैदा कर रही है. तो चलते हैं ऑडियो की जानिब. بخش اول. بدترین اتفاقی که برا من افتاده 2 سال پیش بود. داشتم آشپزی میکردم که یه دفعه لباسم آتیش گرفت. هرچی تلاش کردم تا با دست آتیشو خاموش کنم نشد، تا اینکه همه خانواده به طرفم اومدند و با پتو و آب آتیشو خاموش کردن. حتما فکر میکنید توی این حادثه باید بدنم سوخته باشه، اما نه. وقتی برادرم آتیشو دید به جای اینکه از پتو استفاده کنه خودش رو من انداخت. برادرم خیلی چاقه، برا همین وقتی افتاد رو من دستم شکست. خیلی خنده دار بود. بخش دوم. خیلی کوچیک بودم. من و دختر خالم داشتیم با هم بازی میکردیم که یه مرتبه یه گربه دیدیم. گربه به طرف صورت من پرید. منم برای اینکه اجازه ندم تا صورتمو خراش بندازه یه قدم عقب رفتم و محکم خوردم زمین. پشت سرم خورد به نیمکت پارک. سرم بد جوری شکست. اون روز خیلی گریه کردم. بخش سوم. یادم ساعت 7 صبح پرواز داشتم، اما ساعت 5 از خواب بیدار شدم. سریع تاکسی تلفنی گرفتم و ازش خواستم تا خیلی زود منو به فرودگاه برسونه. راننده داشت خیلی تند رانندگی میکرد که یهو ماشینمو چپ کرد. خیلی ترسیده بودم، اما خوشبختانه هیچ جای بدنم آسیب ندید. نه شکستگی، نه در رفتگی و نه حتی یه خراش ساده. فقط یکم چشمم کبود شد. درسته که اون روز به پرواز نرسیدم، اما همیشه خدا رو شکر میکنم که بلایی سرم نموند. بخش چهارم. 3 سال پیش نیمه های شب من و برادرم داشتیم توی خیابون قدم میزدیم که یه مرتبه یه ماشین کنترل خودش رو از دست داد و محکم با دیوار برخورد کرد. برادرم به سرعت راننده و همسرش از صندلی‌های جلوی ماشین بیرون کشید. همسر راننده بیهوش بود، اما راننده مدام داد میزد دخترم، دخترم. درست تو همین لحظه ماشین آتیش گرفت. نمیدونم چطور شد، اما سریع در عقب ماشین رو باز کردم و دختر بچه اونا رو از وسط آتیش بیرون کشیدم. خوشبختانه همه سالم بودن. فقط دست من یک کمی سوخت. بخش اول. خب आपने ये सुनी है, तो ये चीज़ें आपने खुद ही ऐड करनी है. कौन सी तस्वीर पर कौन सा जुमला आएगा. बे یک بار دیگر به گفتگوها گوش دهید و با توجه به آنها به سوالات زیر پاسخ دهید. این سوالوں پر आप جواب देना जो ऑडियो आपने सुने हैं. 1. داشتن آشپزی می کردم که داش. अब इन तीनों में से आपने एक सिलेक्ट करना है. همه خانواده به طرفم آمدند و داش آتش را خاموش کردند. گربه به طرف صورت من داش. پشت سرم خورد به نیمکت پارک داش. 3. راننده داشت خیلی تند رانندگی میکرد که داش. درسته که آن روز به پرواز نرسیدم، اما همیشه خدا را شکر میکنم که داش. من و برادرم داشتیم در خیابان قدم میزدیم که یک مرتبه یک ماشین داش و محکم با دیوار برخورد کرد. همسر راننده داش، اما راننده مدام داد میزد دخترم، دخترم. خب این خالی جگہ کو आपने خود ही پر करना है. आते हैं लास्ट. متن زیر را بشنوید و جاهای خالی را با واژه مناسب بنویسید.
خوب یہ جو متن آپ کے سامنے پڑھا گیا ہے یہ آپ نے اس کو سننا ہے جو آڈیو آپ پڑھی گئی ہے، اور اس متن سے جو خال جگہ ہیں یہ چیزیں آپ نے ایڈ کرنا ہے. در عقب، از دست داد، پیش، خوشبختانه، سوخت، خدمی زدیم، بیرون کشید، ماشین، دیوار و رننده. اس میں آپ نے ان چیزوں کو ایڈ کرنا ہے جو کہ آڈیو میں آپ کو سنائی گئی ہیں. گفتگو زیرا بشنوید و جای خود را پر کنید. ان گفتگو کو پھر آپ نے سننا ہے بہتر طریقے سے تاکہ ان سوالوں کے آپ نے جواب دینا ہے. اتفاق افتاده این چیز مهمی نیست خانم دکتر. دیشب داشتم از ماشینم داشت که یه مرتبه از بالای درخت یه گربه داشت رو میشینم دستمو. بذار ببینم دردم داری؟ نه چندان، فقط ترسیدم نکنه بعدن چی. نگران نباشید الان یه ڈیش بهتون میزنم تفاوت نکنه. تو یہ جو آپ کو آڈیو سنائی گئی اس میں سے یہ چیزیں ہیں ہر جگہ پر خود ہی پر کرنا ہے. اب آڈیو کو دوبارہ سنیں اور ان چیزوں کو جو خل جگہ آتی ہیں آپ نے ایڈ کرنا ہے. سا که پات ورم کرده اما خوشبختانه کبودی نداره فکر نمیکنم شکسته باشد. اب یہ کون سے الف میں ہے؟ ب، پ، ت یا سے؟ کون سے اس آڈیو میں آیا ہے؟ پہلے میں، دوسرے میں، تیسرے میں؟ اما به این وجود باید از پاهات عکس بگیری. ساک پام خانم دکتر. چه شده؟ که تصادف کردین؟ نیم ساعت پیش با موتر بودم. الان کجا درد میکنه؟ تو پیچھے بھی آپ نے پڑھ چکے ہیں. یہ الف میں آتا ہے، بے میں، پھ یا تھے یا سے میں. تو یہ آپ نے خود ہی سلیکٹ کرنا ہے. یہ آپ کے جو آڈیو آپ نے سنی ہے آپ کا ہوم ورک ہو جائے گا. یہ چیزیں آپ کے سامنے ہیں. ان چیزوں کو آپ استعمال کر کے آپ خالی جگہ کو پر کریں اور اپنے ہوم ورک کو سلیکٹ کریں اور اس ہوم ورک کو